چطور ناراحتی؟ چه پیشنهادشی؟ اصلا یه حساب ده بازی کم سرش یه چیز ده گویک بعد اصلا دوست نارم کسی متوجه یه حرفه بود الان اگه راییم داخل تا هم و کسی چیزی نگو که مثلا یه آقا با مو حرفی زد دوست دارم دوباره وارد حاشیه بوم دوست دارم دوباره عاشق بوم بعدش درد سر بکشم خب حالا شو یا صبح پیامش دیدم زنگمش دیدم پیامش دیدم گم جواب منفی چون مثلا کلا اون موقع که بهم گفت مثلا ایتو بیام دلیلش این نیست که او آقا بد بود دلیلش اینه که ما آمادگیش ندارم ما خیلی چیلم سر جا خوش نیست الان اصلا نمیدونم چه بکنم نخوای بیشتر در موردش بهش کنی؟ خب فکری وجود داره ببین من نه یه زن بیوه ایم که یه بچه ای دارم و هزاران مشکلات دارم و آقا هنوز ازدواج نکرده شاید صبح مامانش مخالفت کنه شاید صبح باباش مخالفت کنه شاید صبح اصلا دور منو نپذیره شاید و خیلی شاید دیه شاید الان داغه مثلا نگه عاشق ما از این حرفه ولی صبح اگه کمی جلوتر برم شاید مثلا بگم مثلا دورت نیخوام و بعد اصلا چه کنم کلا صحبت نکنم بهتره راجع به این موضوع فکر نکنم راجبش خیلی بهتره حالا یه چیز شخصیه هر جا خود صلاح دونی صلاح کار دریه بهتره هلا بلیس برنج هم ما بریم بلیس سرم میاد یعنی بیا یه خاک دست آدم نه چی یوری میشه تمام پوشیل آماده کنم مامان بیرو نه ها اینو نه خب باش دیگه شون لگه کمیه ندارم میارم باش داری دین باش خیلی خسته بچه دوش رایمو نیمه چه بیگاری ناراحتی؟ نه میدونم ناراحتی مثلا چه پرسیم با پنفی سکو فاطمه ها دوشو بچه شونه عیدی خالدی دوش خودی زنگم زد و بیا برم سرا بگرم روی زنگم زد یکم و موج یکم و بوزی کرده یکم گل نده سرا چند وقت باید حال هوات خونه بگم حال هوات عوض کن پوستو گم دست در نکنه برای خب غذا خردیم برای ما پای نشستیم بیام هیده یه موضوع استخام بکن برام بگم نمیم چه کنم تو نه هرچی دلت رسه که من خوب به طوری نیست بیام درامه باید خیلی باکم که من جا بریم رسان بکن دوست دارم خب بعد دوست دارم اصلا حرف رش نظام نگم نه ولسان میام یکم هم شوکه آور بیستیم هم انتظار یه ناشتم که یه حرف من بزنیم کلن وشکم در بهتر سمت و سوی منه جریان کلن همیشه یکم الان خیلی چه کنی؟ وشکم نه چه باید نه؟ مامان تو خود خب بهتر زودی
ما یه بچه‌ای دارم خب میرم خدمت خدا و مجرده خب صبح هزاران مشکل سیپون پیشیا خودم دونی من این ولایتی که خودمون داریم زندگی کنیم سعیدرانگان ها قاله زیه که و نونم دوار بیوه و میشی کرده و یکی که تالا عروسی نکه آخرش آده دنیا همطوری همه کنای همه همطوره همه که در مثلا این با ازدواج کنه تا که خیلی بشینه اگر بینی نونم قربویه تا که خیلی منونه بشینه آشد باید نمید از هفته کنه خدا نیو بون کرکوی حالا جواب نوش نده تا منه خورده چه ما اصلا وش درامه هم نه نه با بگینم ای بخواه دوباره یا خب ولی نه کلا اصلا نه و بعدش ترسم ده حوصله مبارزه کردن نارم حوصله حفظ مردم نارم حوصله ای که مثلا حالا صبح داشت ناراضی و یا یکی مثلا خب باید صحبت نکنم با خانواده صحبت یا ولی اینطوری حسه که مثلا داشت راضی نبود مثلا بوش یه حرفی بزنه مثلا من هم دیی داره یا نه مثلا باید صحبت چیله نکنم فقط من پایی که گم تو به عنوان یه دوست خوبی سیمه نه که حالا شاید هم خوب اون زندگی بیافتی نگاه خوب بگه ما هنی که هنی محمد فراموش نکردم ما هنی که هنی حسرتی نمیخورم که مزارش حالا دیگه می اکچه می جا محمد گیره ایوان ما هنی نانو مزار میرم خورنش تو مثلا به فکری برسم که دوباره عروسی کنم مثلا باید میکرم جونم بازم الان خوب فکر کرده که جواب نمش نتام نمش بیا لینا ما کن بیای ماما بیای در میکنم بینا من خواهد ماما چشم روشن کنه نه او شما بیشتر بگی اما الان تا پنای میده بکنم بریزش آتو بریزش خب اون بره بیارم اون بره پنو اینه چی؟ آجی اوه اون چنه ماکان لینا تمام اوه همون بریزش کی زنگه؟ ماما بیا من بسه برش رو سر ماما ای کم خلال نمی ماما فاطمه اینی گله من دست رو من لنانه بکشم آیو خلاله چه نمی ماما بدونم دیگه نهی کنم و بعدش میدم باش چشم نه سوختی چی میخوای عمره من بده اینا رو جمع کنم بذارم تو چه شاد برم مامان خوشمزه؟ آره؟ ببینم چیکار میکنی؟ بابایه؟ ما هم دیگه بازی کنیم بگو 1 2 3 ماما بیرونه 4 5 جمعشون کن ماما جمعشون کن 1 2 3 4 5 آفرین بوس بده الان بازش کو برام اینجوری نه باید با قاشق قاشق بیا نازی بیا یه قاشق بهش بده دخترم با قاشق بخوره همونجا
دهن دیست نزن نه تيتر بلنا فاطمة منه لأن إيدنا كش نصيب قلنا ساعات من نسمع بعد ما تبغى تصادف كيوتي أنا بيوم بسم الله صابي خاصة مني كمان دراسة ده ممكن بعدين بيجي بتمزعفني كنا بتمزعفني كنا قوم فزعفت أنا خلاص زعفت شيء فني ولا يخام بطل واسم لا بنا تعرفون سه که ترجمه من دوی مجردیون که درام گم ها مجردم یه بچه دارم میرم رحمت خدا رای محصلی که صوباسم با داشت سر کله بزنم با دی سر کله بزنم هی بدرام گم میوه بی کرمام سر اینو اصلا نارم آجی طبق چری که دیدیمش هیگاندیون خوبه انا برخلا خوش خیلی خوبه اصلا ما داشتم خیلی خوبه ولی آدمی زاد مادره طبق چری که وجدیم خوبه خوبه انا برخلا لا حرفت بشین رد نکنن اصلا موقع که من هیچ چیز نگویم فقط ولی که آمده بعضی درامه با حالات سوپر کی میام اینش و این که خیلی فکر تا بکو بعد بشین حرفت درستش کن بالاخره با هم صحبتش کنیم انتری دور مزرعه کنیم نه انا اشتباهی صحبت جواب را داشته بالاخره چون تو خوبیه جابجاشون کن صحبت کنیم بشینین حرف بزنیم اصلا انگار انتظار یه ناشتم که من خواستی بوری کنه ببینی مثلا آدم یه انتظاره دیگه ناره وقتی مثلا طرف ایگو اصلا انگار ذهنیت تو اون طرف خرابی بود اینه نگاه برخلا بالاخره خواستگاه خیایی ها بابا آماده پخته امیر حسین اما کار داره بیا امیر بیا خوشخبر آماده کنم مامان؟ داغش کنی فقط خورشتی میام نیستی خورشتی ما به یه قاشقه نبورم؟ نبردیم هسته ها؟ مکمه نونم نه نونم نشماردیم شو سیوی بدیم
آجی این نه چیز میخوای دیسپوری میتره؟ همه چی بره؟ سینی؟ İkhabiye. Abiştere kare. Bikeşon. این برنج باز میکشید؟ Zara. حسین سینی نمیخوام یه بابا سینی نمیخوام گرش دارم هره یا Zeynep, hadi Zeynep, su kabını çıkar. حاجی ترشی Versin bir, hadi. Versin bir. Bismillah. Hadi ne oluyor?
prato. ممنون قربونت. اما هر چی ظرف مثل جمع بکش. مرسی بشه بدارم بشو. میخوایم بریم اونجا تو ماشین بریم. نگاه تمیزش کردیم. مامانی شستش. آقا چیشه خوش جلوش خطرناکی بغل من نشستی. مامان ببین من مجبورم خیلی آروم حرکت کنم. میتونی بری عقب بشینی قربون چشات برم؟ آره دوست داری بری عقب بشینی مامانی؟ ها؟ خواهش میکنم عشقم. منو بکن هم بریم بالا تاب عباسی. خدا منو نندازی اگه میخوای بنداز تو شهر بازی. مادر موشه زنی باهوشو یه نگاهی زن گفت به بچه نفس جونم خیلی خوبه پس برو پیشش بیارش. آفرین. ما تا بعد بیان پله ها رو بشوریم باشه؟ کسیف شده. میره هر وقت کسیف شده. میره هر وقت کسیف شده. رسیدیم اوی رسیدیم. بازش کنم میخوای بریزمش توی لیوان بدمت بخوری؟ نه همینجور میخوای بخوری؟ بیا مامانی تا لباساتا اونایی که میدونیم باید بزنیم بگیره رو بزنیم بگیره. بیا عزیزم باید تو بیا. بیا عزیزم لینا چیکار کرد؟ مامان چرا ریختی؟ قربون چشات برم. اینو برات خالی میکنم بخورم. ماما سر خوبه بسه؟ این وای مامانیه سر کار خرد بخور تو بعد برات برسیم. برو امروز خسته شدی خونه مامان جونینا؟ امروز خسته شدی خونه مامان جونینا؟
اصلا میدونی اونجا چه خبر بود؟ اصلا میدونی اونجا چه خبر بود؟ آره؟ بردار. این هم برای ما درست کنیم بذاریم بگیره به عشق ماما. جانم چرا خوردمش؟ من که زیاد نخوردم، یه کوچولو خوردم مامان. چرا که بندون مامانیو میزنی؟ جانم چی؟ جانم خسته شدی؟ خوابت میاد؟ نه. پاشو صورت تو بشورو بیا. نه. تو من کی من تو. برق روشن کن مامان. صورتم لینا لباساتو بیار مامان. عشق مامان بیا لباساتو من تمیز کردم. بیا ببینشون. زود بگیر بخواب تو رخت خواب بخون دعا بگو به امید خدا تا خوابای خوب ببینی گل توی خوابت بچینی تا خوابای خوب ببینی گل توی خوابت بچینی گل که بچینی صبح میشه بیداشی مثل همیشه لا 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 لا
بله. به نظرت زنگ بزنم با آقای بگم بیا بیایی رو جواب رده بش بدم. دستی چه نخواه در این مورد فکر کنی. خلاصی همه صد بار توضیح داریم گم که ما یه زن بیوه یا یه بچه دارم منونم آقای دی مثلا الان شاید عاشق او بگویی کردم صبح که بچم یه شیطونی کنه یه چیزی نبشکنه شاید نتره خوش کنترل کنه مثلا و باش بد رفتاری کنه با همه چیزا ما در نظر بگیرم. باید صحبت که در این مورد کار ناره. حالا به نظر زنگ بزنم بگم یا زنگ بزن بیا ولی باش صحبت که به نظرم اول باش صحبت کنی اصلا حرفش شنه. آخه خدایا الو سلام خوبین آقایتی سلامتی ممنون تشکر نیست. بله چون گوین حتما خبرتون کنم زنگ زنم اگر بیکارین یه توک با بیم کنم. بله نه بابا اختیار دارم لطف دارم با اجازه قربان شما خدا نگهدار. اتفاقا خب میخواستم زنگ بزنم گم سب کنم تا خودتون زنگ بزنیم و چقدر خوشحال بیام که زنگ زنیم گم بیاین یه توکی باید تا با هم حرف بزنیم گم باشه حالا تا بیام باش صحبت که قشنگ هر حرفی داری باش بزن نمی که چی. فکر کنم اومد.
کیه؟ خوش بی. بفرمایید. خوبی؟ سلام. خوبی آقای علی؟ سلام. بفرمایید. خوشی؟ ممنون. تشکر. سلامتی؟ بفرمایید. بفرمایید داخل. خوبه. زحمت کشید. ممنون. تشکر. بفرمایید داخل. نه خوبه. بشین. بفرمایید. آقای علی بفرمایید بشین تا بیام. بفرمایید. همین تا بیام. خوبی؟ خوبی. خودت تنگ نیره گردش برده میکنه. تا میخوری خواهی و چند سنه. ولده اصلا فرصتی که برم میخ بسونه من نکیم. یه دستاری سلامی کنه. بفرمایید. با دست در نکنه ممنون. خانواده خوبه مامان بار خوبه؟ نه دست در نکنه. نه این دوست نکش. خسته بیم کنم. کارگاه کنم از صبح بیا. برم سر کار بیم. خب سلامت. آقای دیزنیزم که بیانی رو یه سری مسائل ستون بکن. دوش که شما وقت با مزین واقعا هم شوکه رو بیدم هم یکم ناراحت بودم دستون. یکی که خودتون دونستین ما فعلا عزادارم تویی که مثلا فکر شدید که شما بخواین این پیشنهاد ما رو بین ما به عنوان یه دوست فقط به شما نگاهی که یکی مونم مثلا با چه ذهنیتی پا پیش نویم. آخه ما یه بچه ای دارم و قبلا یه بار عروسی کردم و میرم رحمت خدا رفت و هر جور شب فکر بکنم نو شما هنوز مجردین و اصلا ازدواج هم نکنین. اصلا ما هم راضی و بوام خانوادتون صبح یه حرفی یه حدیثی ادرامنش صبح ادرام مثلا این زینه با یه بچه و میفتم من هونه ایدی خالدی و هزاران حرفی که مردم خوام پشت سرمو بزنه. شاید الان مثلا بگین ها دوستش دارم عاشقشم یا فلان بهمان، ولی صبح اگر 4 تا به همه مردم پشت سر ما حرف بزنن یا یه چیزی به تو بگن مطمئنا همین شما از موزه یوگونیگین راست گن مثلا مجرد معترضان کیسل بهتری داشته و ما اشتباه کردم از یه حرف واسه همیا ما درگذشت من بخوام از روی قلبم تصمیم بگیرم بعد از روی عقلم تصمیم بگیرم. من متاسفانه نیترم این کار کنم که به شما جواب مثبت بدم. دستونم در نکنه. خیلی زحمت کشین، خیلی تا الان هوامو داشتین. ای شما نوین شاید ساریگل بی شما زندان نیره، شاید هنوز که هنوزه ما هی بگشتم بینم من کی و کیه چه و چه نه. از این بابت ممنون شما، اما از این که بخوام ادامه زندگیمه با شما سپری کنم واقعا نیترم. شرمم.
مثلا با چه ذهنیتی تا پیش نماییم. آخه ما یه بچه ای دارم و قبلا یه بار عروسی کردم و میرم رحمت خدا رفت و هر جور شب فکر بکنم میگم شما هنوز مجردین و اصلا ازدواج هم نکنین، اصلا ما هم راضی و بوام خانوادتون صبح یه حرفی یه حدیثی ادرا منش صبح ادرا نگم مثلا این زینه با یه بچه همه افتم من هونه ایدی خالدی و هزاران حرفی که مردم خوان پشت سرمو بزنه. شاید الان مثلا بگین ها دوستش دارم عاشقشم یا فلان بهمان، ولی صبح اگر 4 تا به همه مردم پشت سر ما حرف بزنن یا یه چیزی به تو بگن، مطمئنا همین شما از موزه یا بینیگین راست گن مثلا مجرد محترسان کیسر بهتری داشته و ما اشتباه کردم از یه حرف وسی هم یا ما درگذشت که بخوام از روی قلبم تصمیم بگیرم باید از روی عقلم تصمیم بگیرم. من متاسفانه نیترم این کار کنم که به شما جواب مثبت بدم. دستونم در نکنه، خیلی زحمت کشین، خیلی تا الان هوامو داشتین. ای شما نوین شاید ساریگل بی شما زندان نیره، شاید هنوز که هنوزه ما هی بگشتم بینم من کی و کیه چه و چه نه. از این بابت ممنون شما، اما از این که بخوام ادامه زندگیمه با شما سپری کنم واقعا نیترم. شرمم. دست بزنم. اختیار. تمام حرفل مهمی دید. امیدوارم دستم مرد نبابویم و پایان نگاه خوب خودم همین. ما به این چیزت فکر کردم بی میدونستم آخرش بقیه شاید حرف بزنه، شاید خیلی بخوان جلو تصمیمی که گرفتن بگیرن، ولی خب با تلاشی که دیگه داخل زندگی کردی با شناختی که چند وقت ازت پیدا کردم احساس شم شخصی که مثلا مورد نظر منه من تصمیمی که دارم الان دارم در مورد صحبت کنم چند وقت فکر کردم به همه عواقبش فکر کردم، حتی اینکه الان دونم ازاداره این همه شی دونستم، ولی خب خواستم نظر خودتون رو بدونم اینو و اینکه اگه خودتون هم فعلا قبول نکنیم مجبورم برم طی با مامانت حداقل با اونو صحبت کنم و اینکه تا جایی که بتونم تلاش کنم را به دست بیارم. اگه یه تلاشم به نتیجه نرسی هم موفق باشی. بحث علاقه وقتی علاقه به میدون نفر به نظر من تلاش کردن هیچ فایده اینا. اینکه به شما علاقه دارم نه شما نه. بخش همین چند وقت میزانم تو بیم اذیتت کنم، ولی خب ما حرفی که زیان همشونه بهشون فکر کردیم. بازم فکر کنیم جوانیم خامیم چه روز عاشقی بعدش چه درد سر مشروعی و به نظرم همینجور تمامش کنیم خیلی بهتره و پیش کسی هم نره، چون ما تصمیم خونه گرم و قصد ازدواج ندارم و بهتر شما هم انشالله یه دور خوبی پیدا بود و با هم خوشبخت بود. اونا با خانواده ترم صحبتی کنم با خانواده خودم راضی کنم و برم بعد خب ببین شما ایگین خانواده خودم راضی کنم، وقتی که ایگین خانواده خودم راضی کنم یعنی ناراضی هم. خب دیگه هر کسی یه خب چیزی داخل ببین ذهنشه فکرم زمان شاید شما زمان چه داشتین زمان سیمه گذشته مو حوصله اینه نارم که بخوام بدونم ایور سی راضی که کسی که واقعا خستمه اخوام آرامش داشته باشم. کسی هم بیام زندگی ولی آرامش نسبی بهم بده
نه که همش دغدغه فکری ایور بود و اوور بود و واقعا در توانمون نیست. دوست دارم آرامش داشته باشه. یکی مو الان بخوام بیام با مادرت صحبت کنم که راضی و یا صبح بیام منه خواه یا نخواه حرف منشست بخواه یه حرف یه چیزی من بزنه مثلا همون دور خوام دور خود دور شما نیست دور مال منه. درست. اگر صبح یه لیوانی بود تق زوه گلیش کنه اشکسته خود سرویسی هر کی بود ناراحتی بود شاید ما به عنوان مادرش بترم خمه کنترل کنم شاید ایقدر بهانه گیری بکنه مثلا ایگله بشکنه یه شیشه ای بشکنه ما به عنوان مادرش چون بچه خمه و خیم خمه بترم مثلا بگم اشکال ناره فدای سرت ولی مثلا شماها یه بار گذشته کنین 2 بار گذشته کنین 3 بار گذشته کنین دفعه 4 حتما بد برخورد کنین و دست خودتون هم نیست طبیعت دنیای نه نیگم خدایی نکرده شما بدین یا خانوادتون بده شاید ما هم نترم مثلا بچه همسادن ضعف کنم یا اوقدی که ایوبو و بچه همساده عشق بورزم با این چله همشه فکر بکنه آدم و بعد یه تصمیم بگیره مثلا الان میدونم بگم وای نه آقا ایدی مجرد ماشاءالله جوون خوشتیپیه خوشگل هم هست ام سیمو الان ده بله کلشه بزنم بگو بیا بره نه ای تو نیستن آدم باید تصمیم درستی زندگی خوش بگیره. ما همون لنا هم مثل بچه خمونه چه فرقی کنه وقتی تو ما تصمیم گرفتم این راه نبیام پس گم همه عواقبشه و همه شرایطش سنجیم که من جلو الان هم انتظار دارم یکم صبر کنی تا برم با پدر مادر صحبت کنم بنام اصل کار خمو مثلا کار با پدر مادرم نیستیم اتفاقا اگر دی امروز زنگتون زنگام بیاین امروز ما هونمون داشتیم سنگ آمه میبستیم هفته ده چلمه و تونمون هم شلوغ بیده و همون شلوغی مامانم گوچه تا گرفته ای حال قضیه نستش توضیح دایم و خود را میگو این کارت بده بشین فکر کن یعنی وادمان وادار که به شما زنگ بزنم و بیام با شما یه جوری صحبت کنم انده اونو نارضایت خاصی ناره مشکل خودتون شده فقط همین بحث جنای و این حرفای مردمی بله